رابطه. خیلی وقتا نمیدونیم کی قرار آخرین رابطه زندگیمون رو تجربه کنیم. کی قرار آخرین بار با هم دیگه شام بخوریم. کی قرار با هم دیگه بریم بیرون، یا حتی این اسمسی که الان داریم به هم میدیم آیا آخریشه یا نه. سلام رفقا، حالتون چطوره؟ اگه اینستاگرام منو دنبال کرده باشید میدونید که چند روز پیش یه کوئسچن باکس گذاشتم. از بچه‌ها خواستم که بزرگترین درسی که از آخرین رابطه‌شون گرفتن رو برای من بنویسن. جوابای خیلی جالبی واسم اومد. تو این ویدیو قصد دارم چند تا از اونها رو با هم دیگه بخونیم، ببینیم دنیا دست کیه. پیام اول: بزرگترین درسی که از آخرین رابطم گرفتم این بود که آدم مودی بود و اگه خودم نمی اومدم بیرون از اون رابطه، الان باید پیش تراپی بودم و قرص مصرف میکردم. گاهی ممکنه از این اتفاقات بیفته دیگه. انتخاب اشتباه بعضی وقتا آدمو به یک جاهایی میکشونه که خودش هم خبر نداره. الکی به آدما دل نبندید، همه رهگذرن. البته نمیشه همه رو با یه چشم دید. آدما با هم متفاوتن، تفاوت‌های فردی، اجتماعی، هر چیزی که فکرشو بکنی با هم دیگه دارن و این باعث میشه که روابط ما هم متفاوت بشه. یعنی در واقع رفتاری که آدم‌ها از خودشون نشون میدن توی روابط متفاوت بشه. پس واقعا نمیشه اینو گفت که هیچ کس موندنی نیست، با هیچ کس نمیشه رفت تو رابطه به این امید که طرف میخواد بره. اینکه بعضی آدما لیاقت همون فرصت اول هم ندارن، چه برسه به فرصت دوم. اونقدر باهات مخالف نیستم و میپذیرم حرفتو. واقعا بعضی از آدما هستن که حتی ارزش فرصت اول هم ندارن، یعنی جوری نقش بازی میکنن و خودشون رو به ما نشون میدن که متاسفانه ما گول میخوریم و این هم طبیعیه. اینکه آدما میتونن دوستت نداشته باشن ولی برات گریه کنن و بگن دوستت دارم. بله، میپذیرم. آدما بلدن خوب نقش بازی کنن. برای رسیدن به هدفاشون ممکنه هر کاری رو بکنن. حالا این هدفها متفاوته ولی ما در مورد رابطه عاطفی داریم صحبت میکنیم دیگه. بله، آدم‌ها برای رسیدن به اون هدفی که توی رابطه عاطفی هست هم نقش بازی میکنن. آدم توی رابطه‌ش هم باید اندازه رو رعایت کنه و نباید مادری کنه. میپذیرم دیگه، توی رابطه عاطفی هر کسی یه وظایفی داره. مرد و زن وظایفشون متفاوته. بیشتر به این خودم باور دارم که مرد باید ساپورتیو و حمایتگر باشه تا اینکه بخواد از طرف حالا پارتنرش اون حس مادری رو اینا رو دریافت کنه. اعتماد کردن مساوی خیانت دیدن، عاشق شدن مساوی نابود شدن قلب و احساسات. نه، زیاد باهات موافق نیستم. گفتم دیگه آدما با هم متفاوتن. ممکنه شما به یک آدم اشتباه اعتماد کنی و از اون ضربه بخوری و متاسفانه اون موقع همه رو به یک چشم ببینی. رد فلگا رو جدی بگیرم. اگه کسی برام وقت نداشت یعنی اونقدرام جدی نیست. من لیاقت کسی رو دارم که برام اشتیاق داشته باشه. باهات موافقم. البته یه نکته اینم بگم، رد فلگ به نظر من توی هر رابطه‌ای مخصوص به همون رابطه است. یعنی ممکنه که توی رابطه‌ای حتی فحش دادن به همدیگه اونقدر رد فلگ نباشه، ولی توی رابطه دیگه ممکنه که حتی گفتن کلمه نمیدونم بیشعور جزء رد فلگ حساب بشه. ولی باهات موافقم و آره میپذیرم شما همیشه باید با کسی باشید که شما رو در اولویت خودش قرار بده. شرایط به گونه‌ایه که نمیشه وارد رابطه عاطفی عمیق شد. فقط باید یک دوستی معمولی داشت. ببین، اینکه شرایط یه جوری شده که سخت بشه یک شریک عاطفی خوب انتخاب کرد رو باهات موافقم. ولی اونقدرها هم فاجعه بار نیست که نشه کسی رو پیدا کرد که بتونی باهاش مسیر زندگی رو طی کنی. ولی تا یه جایی باید موافقم که شرایط خیلی سخت شده. به تو چه؟ یه پیامی ولی خیلی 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 زیاد و تکراری برام نوشته بودید. اینکه به پسرها اعتماد نکنید. خب ببین، من خودم پسرم و این جمله یه جوریه، اما باید بگم که اینطور نیست. باز هم همون حرفای قبلمو میزنم. انتخاب کردن آدم‌های اشتباه و اجازه دادن به اونها برای ورود به زندگیتون باعث میشه که اتفاقاتی بیفته که شما نسبت به خیلی از چیزها بدبین بشید. حتی نسبت به خوردن قهوه، حتی نسبت به رفتن به کافه. شما وقتی یک نفر رو وارد زندگیت میکنی و اون آدم شما نیست، ممکنه که آسیب‌های زیادی رو به شما بزنه و همین باعث به وجود اومدن یک دیدگاه غلط نسبت به خیلی چیزها میشه. حالا برای خیلی سوال پیش میاد که آیا این آدم زندگی ماست یا نه؟
ببین مرور زمان خیلی میتونه کمک کنه. یعنی چیزی که خودم تجربه کردم اینه که آدم‌ها در طول زمان خودشونو به بهترین شکل نشون میدن. اگر بد اخلاق باشن، اگر خوش اخلاق باشن، اگر خسیس باشن، اگر هر خصیصه اخلاقی رو که میخوای در یک آدم بشناسید و بفهمید که چه مدلیه، فقط باید بهش زمان بدید. به نظر من راه دیگه‌ای وجود نداره. وقتی یه پسر میاد به شما ابراز علاقه میکنه، شما در همون وهله اول نمیتونی متوجه بشی که این پسر همون پسریه که قراره 6 ماه دیگه تو رو به ناراحت ترین آدم روی زمین تبدیل کنه یا نه. پس زمانه که میتونه نشون بده شما میتونی به این فرد اعتماد کنی یا نه. خیلی خلاصه و دوستانه میخوام بهتون بگم اینه که واقعا عمرتون و جوونیتون رو وقف هر کسی نکنید. هر کسی ارزش این رو نداره که بخواید زندگیتون رو به پای اون بذارید. 20 سالگی، 22 سالگی و یا هر سنی که توش هستین دیگه بر نمیگرده. قدر لحظه زندگیتون رو بدونید، به فکر پیشرفت خودتون، یعنی اولویت رو اول خودتون بذارید. اول به فکر پیشرفت خودتون باشید و بعد با همون زمان که بهتون گفتم آدما رو بسنجید. دیدید آدم زندگی شماست. تبریک میگم. به دنیای خوشبختا خوش اومدید. مخلصیم. خداحافظ.